شکل‌گیری معبد بهایی در پاپونیوگینی. پس از تکمیل فونداسیون ساختمان معبد در دسامبر سال گذشته، کار روی سازه ظریف فولادی ساختمان مرکزی که نمای حصیر بافی در قسمت بیرونی را شکل می دهد آغاز شده است. طرح نوآورانه گنبد فولادی که توسط شرکت مهندسی ورک استودیو واقع در آلمان و لهستان ارائه شده است، مقاومت لازم را در عین استفاده بهینه از مصالح فراهم می آورد. بوکانفوکیوس دیکورر منشی محفل ملی می گوید معبد بهایی نمایانگر جنبه های مختلف حیات بهایی است، از جمله نیایش و خدمت که از هم جدا نشدنی هستند و ما از طریق فعالیت های جامعه سازی به آن مشغول می باشیم. در پاپونیوگینی، جایی که بیش از 800 زبان و به همین تعداد قبیله‌های مختلف وجود دارد، معبد بهایی نمایانگر وحدت همه مردم کشور خواهد بود. معبد محیطی فراهم می‌آورد که مردم در آن آرامش و تسلی خاطر پیدا می‌کنند تا زمانی را به خالق خود اختصاص داده و برای خدمت به بشریت انگیزه بیابند. این معبد پس از تکمیل به عنوان محل مرکزی برای گرد آمدن برای دعا و خدمت به روی همه مردم از پیشینه‌های مختلف باز خواهد بود. طرح معبد که بر اساس طرح سنتی حصیربافی است، خود نماد وحدت است. این هنر در سراسر کشور مورد استفاده است، از سبدهای مخصوص مناسبتهای خاص در زندگی روزمره تا زیراندازهایی که برای خانواده و دوستان بافته می شود. حصیر بافی یادآور این است که چگونه ما از پیشینه ها و فرهنگ های مختلف به هم پیوسته ایم. سازه فلزی معبد به 9 سایبان ورودی متصل می شود که مقاومت جانبی سازه را فراهم می آورند. در نهایت شبکه گنبد فولادی که در رأس خود به ارتفاع حدود 16 متر از سطح زمین می رسد و روی این سیستم که بخشی از آن نزدیک به تکمیل است قرار می گیرد. طرح پنل های چوبی که برای تزیین ورودی های معبد به کار خواهند رفت در حال نهایی شدن است. این پنل ها از البارهای محلی ساخته خواهند شد. باغ های اطراف ساختمان مرکزی نیز در دست طراحی می باشند.